بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان و همراهان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب رخ‌ترات. من رخ‌ترا هستم و امروز با فال اتفاقات هفته جدید در خدمت شما عزیزان هستم. میخوایم که پیش بینی بکنیم برای متولدین هر عنصر، ببینیم توی هفته جدید چه مسائل و چه موضوعاتی قرار هستش که برای شما عزیزان رخ بده. و چیزی که میخوایم پیش بینی بکنیم طبق روال ویدیوهای قبلی با کارت های تاروت، مسائل کاری، مالی، خانوادگی و البته مسائل احساسی اگر روش بیفته، و کارت های اوراکل رو فقط برای مسائل احساسی برای متولدین هر عنصر که میشه عنصر آتش، متولدین فروردین، مرداد، آذر ماه، عنصر خاک که میشه متولدین اردیبهشت، شهریور، ماه، عنصر باد یا هوا که میشه متولدین خرداد، مهر، بهمن و متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماه برای شما انجام بدیم. ببینیم که چه مسائلی در راستای شرایط کاری، مالی، خانوادگی، قانونی و حالا مسائلی که این مدلی شما روشون نیت دارید، ببینیم چی براتون میفته و البته مسائل احساسی هم براتون بررسی خواهد شد. بریم اول از همه شروع بکنیم ویدئوی امروز رو. فقط قبل از شروع نکته رو مثل ویدیوهای گذشته خدمتتون عرض بکنم که بچه‌ها این ویدیوها جنرال هستن، عمومی ان، افراد زیادی روشون نیت میکنن، بنابراین ممکنه 100% اون چیزی که گفته میشه برای همه درست در نیاد. شما باید تمرکزتون روی اون موضوعی باشه که روش نیت دارید و اگر که احساس کردید که به شرایط شما میخوره و جوابش اونجوری هست که شما دلتون میخواد، اون موقع میتونید اون اتفاق رو جذب بکنید. اگر که نه، احساس کردید که حالا اون مسئله خیلی مد نظرتون نیستش یا حالا جواب نیتتون خیلی حالا براتون خوشایند نبود، جذبش نکنید چون این فال جنراله. خب بریم ببینیم که برای شما عزیزان چی میفته. متولدین هر عنصر، برای اینکه زمان دقیق شروع فال خودتون رو بدونید حتما دیسکریپشن رو مطالعه بکنید. من تایم دقیق شروع انرژی خوانی برای متولدین هر عنصر رو اونجا میذارم. بریم که با امید خدا شروع بکنیم از متولدین عنصر آتش، متولدین فروردین، مرداد و آذر ماه. ببینیم برای شما عزیزان چه چیزی قرار هست توی هفته آینده اتفاق بیفته به صورت کلی از نظر کاری، مالی و خانوادگی. خب ببینیم که چه چیزهایی برای شما عزیزان وجود داره. لطفا نیت کنید، انرژی بذارید بچه‌ها، به بر زدن کارت ها نگاه بکنید و درباره مسئله که مد نظرتون هست نیت کنید. من کارت ها رو براتون چیدمانش رو انجام میدم و بعد توضیحات رو به صورت کلی برای شما عزیزان خواهم گفت. و در راستای شرایط احساسی برای شما متولدین عنصر آتش عزیز، فروردین، مرداد و آذر ماه، ببینیم روی شرایط احساسی برای شما توی هفته جدید چه اتفاقاتی قرار هستش که بیفته. خب بچه نمیدونم صدای پنکه میاد یا نه. این پنکه یک کوچولو صدا میده. خب نمیشم که مثلا تو گرما من خاموشش کنم ویدیو بگیرم، به خاطر همین اگر صداش رو میشنوید من عذرخواهی میکنم ازتون. خب بریم برای تفسیر فالتون. برای متولدین عنصر آتش، اولین موضوعی که بچه‌ها من دارم برای شما میبینم دادن صدقه هستش، چرا که صدقه دادن میتونه تو این هفته خیلی در واقع به آرامش شما کمک بکنه و میتونه تسهیل بکنه روند رسیدن شما رو به یک سری از اهداف و برنامه ریزی هاتون. مورد دیگه که دارم براتون میبینم دریافت وام، پول معوقه، حقوق معوقه، یا اگر از شخصی درخواست پول کردید من دارم میبینم که توی این هفته این پول به دست شما میرسه. برای یه تعدادیتون دارم میبینم که شما به خصوص اگر که توی محیط کاری هستید، شما و همکارتون انگار که حالا ممکنه همسمت باشید یا اینکه تلاشتون به یک اندازه باشه، ولی دارم میبینم حالا اون رئیستون نمیدونم حالا داره پارتی بازی میکنه یا هر چیز دیگه،
ممکنه که بخواد حالا یا حقوق مثلا مثل این که بخواد یه پاداشی رو به همکار شما بده ولی خب به شما نده، در حالی که تلاش شما، کار شما به یک اندازه بوده. یا حتی ممکنه هم شما و هم حالا همکارتون مثلا یه وامی چیزی از صاحبکارتون خواسته باشید که براتون اوکی بکنه، ولی میبینم که توی این هفته ممکنه کار اونو اوکی بکنه ولی برای شما نه. این موضوع یه مقدار ممکنه که در واقع ذهن شما رو درگیر بکنه. البته این مربوط به کسایی هستش که یه مبلغ پولی رو از صاحبکارشون میخوان. خب اگر که شما روی در واقع دریافت پول از یک ارگانی مثل بانک و مسائل مدلی اگر که نیت دارید، پول برای شما جفت و جور میشه. بچه برای یه تعدادی از شما دارم میبینم که اگر به خصوص زیر 25 سال هستید، من دارم میبینم که ممکنه از پدر یا مادر خودتون یه مبلغ پول رو دریافت بکنید. خب یه حالتی که انگار پدر یا مادر شما عادت دارن، خب حالا طبق خواست خودشون ماهانه یا مثلا هفتگی بخوان یه پولی رو به شما و خواهر برادراتون بدن. من دارم میبینم که توی این هفته این دریافت پول انجام میشه، ولی ممکنه که حالا به شما مثلا اون پولی که قرار به شما بدن خیلی مورد رضایتتون نباشه، مبلغش یه مقداری باعث ناراحتیتون بشه. دلیلش اینه که انگار پدر مادرتون احساس میکنن، حالا برادرتون، خواهرتون که بهش پول بیشتری دادن، احساس میکنن مثلا اون به پول بیشتر نیاز داره، بنابراین خیلی در واقع پدر و مادرتون دعوا نکنید، اون پولی که بهتون میدن رو بگیرید و خیلی زیاده خواه نباشید. مطمئن باشید به وقتش اون چیزی که شما مد نظرتون هست رو هم برای شما تامین میکنن. مورد دیگه که دارم براتون میبینم، یه تعدادی از شما به خصوص اگر که روی مسیر امتحان و آزمون در واقع قدمی برداشتید و میخواهید که حالا ببینید نتیجه چطوری میشه، نیازمند تلاش بیشتر هستش بچه ها. به خصوص اگر مصاحبه چیزی دارید حتما باید تلاش بیشتر رو داشته باشید. اگر شما کسی هستید که کلاً مستقلید و خودتون دارید مسائل مالی خودتون رو هندل میکنید، برای شما دارم میبینم که توی این هفته یه پولی، یه سود به دستتون میاد که خیلی حالتون رو خوب میکنه و انگار بخواد که امیدواری رو در شما بیشتر بکنه که بخواید برای رسیدن به اهدافتون تلاش بیشتری داشته باشید. تغییرات مثبت قراره که تو این هفته برای شما اتفاق بیفته. یه تعدادی از شما ممکنه که در واقع ایده های جدیدی بخواد به ذهنتون برسه و ببینید بچه‌ها این ایده های جدیدی که قراره به ذهنتون برسه حاصل جستجو هستش. انگار شما بخواید یه سری مثلا مطالب بخونید، حالا سرچ بکنید، نمیدونم تو یوتیوب باشه، تو گوگل باشه، نمیدونم کتاب باشه، از اساتیدتون باشه، انگار حاصل یک سرچ و جستجویی که شما انجام میدید باعث میشه که یه مقدار ذهنتون بازتر بشه و ایده های جدیدی برای شما توی ذهنتون ایجاد بشه که این موضوع میتونه در روند رسیدن شما به اهدافتون، تو موفقیتاتون خیلی کمکتون بکنه. و مطمئن باشید حتی اگر رقیبی هم در مسیر رسیدن به اهدافتون داشته باشید، اگر شما با مطالعه، با اطلاعات و آگاهی بخواید که جلو برید، چنتتون پر باشه، مطمئن باشید کسی نمیتونه که شما رو از پا در بیاره. روی مسیر احساسیتون برای یه تعدادیتون دارم میبینم که این هفته ممکنه توی حالت دودلی و دوراهی قرار بگیرید، طوری که نتونید تصمیم گیری بکنید. ممکنه که بخواید که حالا درباره اینکه یک رابطه‌ای رو رها بکنید، به اهدافتون بچسبید، یا اینکه اون رابطه رو حفظ بکنید و برای پیشبرد اون ارتباطتون تلاش بکنید، سر یک دوراهی بمونید. بهتر عجله نکنید برای تصمیم گیری و یه 2 وعده رو به خودتون زمان بدید. 2 روز، 2 هفته، یا حتی اگر فکر میکنید تصمیم خیلی تصمیم مهمی هست، میتونید حتی تا 2 ماه هم صبوری بکنید. مورد دیگه که دارم برای شما میبینم بچه، این هفته ممکنه یه مقداری ذهنتون در واقع شلوغ بشه، افکار مختلف توی ذهنتون بیاد و تمرکزتون رو به هم بریزه. به خصوص این افکار میتونه مربوط به حالا نرسیدن هایی باشه که قبلا تو مسیر رسیدن به اهدافتون داشتید. یعنی مثلا قبلا تلاش کردید، خب می‌خواستید یه سری اهدافی رو بهشون برسید ولی نرسیدید و این هفته ممکنه که هی بخواید گذشته رو مرور بکنید، اون در واقع شکستایی که قبلا داشتید رو بخواید مرور بکنید و از طرفی هم هی انگار می‌خواید مثلا برنامه‌ریزی بکنید برای رسیدن به اهدافتون. اون گذشته رو که مرور می‌کنید کلا انرژیتون
افت میکنه. بهتره یه مقداری به داشته هاتون هم توجه بکنید. حالا شاید شما در گذشته 100% به اون چیزی که مد نظرتون بوده نرسیدید، ولی قطعاً به یه چیزی رسیدید. بالاخره تجربه کسب کردید، یا حداقل اگر 10 تا قدم رو نتونستید بردارید، 2 تاشو که برداشتید. بنابراین به داشتهاتون خیلی توجه بکنید، چون اگر مدام چشمتون به نداشته ها و اتفاقات نیفتاده اگر باشه، مطمئناً روند رسیدن به اهدافتون کند میشه. مورد دیگه که بچه من دارم براتون میبینم، اگر که شما عزیزان توی مسیر ارتباطیتون رقیب دارید، من دارم میبینم شخص عاطفی شما به رقیب پشت میکنه و یه حالت دعوا و کدورت بین شخص عاطفی شما و رقیب پیش میاد، به خصوص اگر که به خصوص اگر شخص عاطفی شما خودش متولد عنصر آتش یا متولد عنصر خاک هستش. من دارم میبینم که رابطش با رقیب به هم میخوره و در واقع ارتباط شما مجددا بهبود پیدا میکنه، چون من دارم میبینم که شخص عاطفی شما بعد از اینکه در واقع به رقیب پشت میکنه، ممکنه که یه جورایی توی حالت دودلی بیفته که بیاد سمت شما یا نه. ممکنه یه مدتی حالا ترس از این که شما چه واکنشی نشون میدید بیفته توی سرش، ولی خب من دارم برگشت این شخص رو به سمت شما میبینم و پس اگر نیت برگشت دارید، برگشت برای شما اتفاق میفته. به خصوص بچه‌ها اگر که شما کسی هستید که شخص عاطفی شما تقریبا 4 وعده است که از شما دور شده. دلیل دور شدن شخص عاطفی شما اولا به خواست خودش این دوری، این کات یا حتی سردی تو ارتباط شما به وجود اومده. دلیلش هم این بوده که انگار در یک بازه زمانی افکار مختلفی توی ذهنش ایجاد شده و شخص مقابل شما نتونسته که راه درست رو انتخاب بکنه. آدم مناسبی نبوده که بخواد بهش مشورت بده یا بخواد این آدم رو از یک سری سوء تفاهم ها نجات بده. به خاطر همین تصمیم گرفته مدت زمان رو از شما دور باشه. شاید یه مقدار تمرکز و آرامش بهش برگرده که خب من دارم برگشت رو میبینم. برای تعدادی از شما من دارم مصاحبه کاری میبینم که به خصوص اگر روی حالا یه کاری چیزی مثلا رزومه‌ای دادید یا حالا منتظر مصاحبه چیزی هستید، براتون میبینم که توی این هفته اخباری به گوش شما میرسه. بهتره شروع بکنید به تلاش کردن، شروع کنید به برنامه‌ریزی کردن، چون دارم میبینم که انگار برای در واقع یک مصاحبه کاری شما حضور پیدا میکنید، آماده میشید. یه مقداری بچه‌ها ممکن استرس داشته باشید، ولی من برای شما موفقیت میبینم و بهتره بچه برنامه ریزی بکنید. به خصوص شما متولدین عنصر آتش، اگر میخواید که یه هدفی چیزی دارید میخواید بهش برسید، بهتره برنامه ریزی کنید و اون رو بنویسید، اهدافتون رو اولویت بندی کنید و بعد برای رسیدن بهشون تلاش بکنید. اینکه همه رو بریزید تو سرتون و مثلا با خودتون بگید اول این کارو میکنم بعد اون کارو میکنم، این کلا ذهن شما رو آشفته میکنه. اون اولویت بندیه به خاطر استرسی که در شما ایجاد میشه نمیتونه اتفاق بیفته و قطعا گیج میشید. در راستای شرایط احساسیتون من دارم برگشت شخصی از گذشته رو میبینم به سمت شما عزیزان که خب میتونه ارتباط عاطفی شما رو دوباره گرمتر بکنه. یه تعدادی از شما عزیزان ممکنه که روی مسیر ارتباطیتون یه جوره گیج بشید و توی این هفته ندونید که با شخص عاطفی خودتون چندید. انگار که رابطتون به سمت و سوی بره که شما احساس بکنید که دقیقاً اون چیزایی که میخواید توی این رابطه اتفاق نمیفته. بهتره یه مدتی در واقع سعی بکنید که تمرکزتون رو به جای شخص عاطفی بذارید روی خودتون و ببینید که اولویت‌های شما چی هستن، شما دقیقاً توی این ارتباط دنبال چی هستید. به خصوص این موضوع برای کسایی هستش که توی رابطه هستن. پس قبل از هر چیز بچه‌ها به خودتون، به آرامش خودتون توی ارتباط اهمیت بدید و اگر احساس میکنید یه مدتی نیاز دارید به این که تنها باشید تا از نظر احساسی بتونید آرامش بیشتری رو کسب بکنید، حتما این تنهایی رو در واقع ایجاد بکنید در واقع با شخص عاطفیتون، ولی بچه‌ها صحبت کنید. مثلا بهش بگید که آقا من نیاز دارم مثلا 2 روز تنها باشم، حالم خوب نیست، 2 روز بذار من توی لاک خودم باشم، بعدش دوباره مثلا تماس‌ها رو شروع می‌کنیم، دوباره دیدارها، همه چی اوکی هستش. حتما باید با شفاف سازی بکنید، نه اینکه مثلا یهو جواب یارو رو دیگه اصلا ندی که حالا باز از اون ور اون کلی فکر و خیال پیش خودش بکنه رابطه خراب بشه. نه، حتما بهش بگید که مثلا من یه مدتی حالم خوب نیست و نیاز به تنهایی دارم. سعی کنید بچه‌ها یه مقداری روی احساسات خودتون کنترل داشته باشید. یه تعدادی از شما خیلی دارید هیجانی روی مسیر احساساتتون
پیش میرید. این موضوع میتونه، این هیجانی بودنه میتونه خیلی توی روند احساسی شما مشکل ساز بشه. پس سعی کنید که یه مقداری کنترل و آرامش رو داشته باشید، زود تصمیم گیری نکنید. و بچه‌ها شمایی که توی ارتباط عاطفی هستید سعی بکنید که زمانی که توی رابطه قرار میگیری طوری نباشه که دیگه زندگی و اهدافتون رو بذارید کنار. و چون دارم میبینم یه تعدادی از شما کلا شخص عاطفیتون انگار که بخواد مثلا بشه خدای شما دیگه نه برای اهداف تلاش میکنی، نه درست برات مهمه، نه کارت، نه هیچی، و کلا شخص عاطفی برای شما تو اولویت قرار میگیره. و این موضوع باعث میشه که با کوچکترین تلنگری، این که مثلا شخص عاطفی یه جایی، حالا شاید بنده خدا مثلا سر شلوغ باشه، نتونه توجه کافی رو داشته باشه، یا حالا هر مسئله که پیش بیاد ممکنه که باعث بشه که شما یه حالت نارضایتی، احساس تنهایی، احساس عقب موندگی، حس تنفر از خودت بخواد سمتت بیاد. بنابراین موضوع رو کنترل بکنید توی روابطتون، هم رابطتون رو داشته باشید، هم اهدافتون، هم کارتون، یعنی هر چی باید سر جای خودش باشه، قیمه ها رو نریزید تو ماستا. امیدوارم هفته عالی در پیش داشته باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید. و اما متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز لطفا نیت بکنید ببینید تو این هفته برای شما عزیزان قرار چه اتفاقاتی بیفته. من کارت ها رو بچه‌ها یکم براتون بر بزنم که شما انرژیتون روی کارت ها بیفته. لطفا به کارت ها نگاه بکنید و انرژی بذارید روی کارت ها. متولدین عنصر خاک. خب من کارت ها رو براتون میچینم و بعدش تفسیر رو در کنار هم دیگه خواهیم داشت. ببینیم برای شما عزیزان توی این هفته جدید چه اتفاقاتی قرار هستش که بیفته در راستای شرایط کاری، مالی و البته خانوادگی و احساسی. و کارتای اوراکل رو هم لطفا نیت کنید و انرژی بذارید ببینیم صرفاً روی مسائل احساسی کارتای اوراکل به ما چه چیزی برای این هفته شما عزیزان قرار هست که بگن. متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز. و اما متولدین عنصر خاک، بچه اولین چیزی که من دارم میبینم قطع رابطه است. ممکنه با کسی ارتباطی رو قطع بکنید و این قطع ارتباطه به خاطر در واقع یک دلشکستگی هست که برای شما صورت میگیره. انگار اون شخص بخواد شما رو ناراحتتون بکنه و شما به خاطر اینکه چندین بار قلب شما شکسته شده، به احساسات شما خیلی اهمیت داده نشده و یه جورایی شما این ناراحتی رو بارها در خودتون مدفون کردید، یکو انگار دیگه نتونید که بیشتر شرایط رو تحمل بکنید و بزنید همش رو خراب بکنید. یه همچین حالتی براتون افتاده. پس اولین مورد یک قطع ارتباط هستش روی شرایط مالی و کاریتون. اگر شما کسی هستید که روی یک شرایط قانونی قبلا بارها تلاش کردید و خواستید که حالا برای شما که امضای قانونی انجام بشه یا حتی یک کار دادگاهی براتون انجام بشه، به خصوص اگر این مسئله مربوط به خانواده هستش و مثلا خانواده‌تون و خودتون در واقع درگیر یک جریان ارثی، میراثی، چیزی اگر هستید، من دارم میبینم که انگار قبلا 3 بار تلاش کردید و 3 بار با شکست مواجه شدید. توی این هفته یک اقدام موفقیت آمیز رو خواهید داشت و خیلی بابت این موضوع خوشحال میشید. برای تعدادتون بچه‌ها دارم میبینم که اگر منتظر در واقع دریافت شغل هستید، اینکه شغل رو پیدا بکنید، یا مثلا منتظر گرفتن یه شغل هستید، رزومه‌ای دادید، مثلا تلاشی چیزی کردید، منتظرید مثلا باهاتون تماس بگیرن، تاییدیه بهتون بدن، این موضوع براتون انجام میشه. اگر منتظر پولی هستید، این پول براتون در واقع به دستتون میرسه. این پول مبلغ در واقع یک هستش، مثلا 10 میلیون، 100 میلیون، یه همچین مبلغی به دستتون میرسه و کلی از مشکلات شما رو حل میکنه. من دارم مسیر مهاجرت رو برای تعدادی از شما میبینم، با وجود این که ممکنه کلی مخالفت خانوادگی داشته باشید، کلی استرس و اضطراب داشته باشید، یک مسیر مهاجرت برای شما باز میشه. این مهاجرت حتی میتونه شهر به شهر هم باشه، با وجود در واقع سختی هایی که شما دارید ولی برای شما انجام شدن وجود داره. سعی کنید بچه تو این هفته یه مقداری مسئولیت هاتون رو مدیریت شده تقبل بکنید. یه تعدادی از شما ممکنه که حالا یا رو درواسی گیر بکنید یا اینکه
کلا از اون دست آدم‌هایی هستید که فشار همه، حالا مثلا مثل که بخواید توی محیط کاری باشید، خب که همه مثلا کاراشون رو میریزن سر شما، یا مثلا توی خونه و خانواده همه مسئولیت‌ها رو میندازن گردن شما. سعی بکنید این مقداری تقسیم کار داشته باشید و خیلی به خودتون فشار نیارید، به خصوص کارهای سنگین انجام ندید. حالت از پادرد و کمردرد دارم براتون میبینم. یه مقدار مراقبت بکنید. معامله ماشین براتون افتاده دوستان عزیز که نیت روی موضوع دارید و قصد دارید که در واقع یک معامله ماشینی چیزی انجام بدید، حتما حواستون رو جمع بکنید. این موضوع برای کسانی هستش که طرف معاملهشون در واقع کسیه که در واقع یکی از افراد فامیلشون هستش، یا طرف معامله شما آدمیه که جنس مخالف شماست. خب پس اگر طرف معاملتون یا یکی از فامیلاتونه یا کسی که جنس مخالف شما هست، یه مقدار حواستون روی معامله باشه. برای تعدادیتون من دارم روی شرایط احساسیتون، اگر که کات کردید دارم برگشت میبینم و اگر توی رابطه هستید ممکنه یه مقدار اختلاف نظر بین شما و شخص عاطفیتون پیش بیاد. لطفاً شرایط رو مدیریت بکنید، چون ممکنه که حرفی چیزی بزنید که شخص عاطفی شما بخواد در واقع یه مقدار از شما ناراحت بشه، یه مدتی بخواد از شما فاصله بگیره. شما عزیزانی که توی روابط عاطفیتون عادت دارید که یه جورایی حساسیت، غیرت و کلاً دوست دارید که شخص عاطفیتون رو یه ذره تحریک بکنید، ببینید مثلا دوست داشتنش رو محک بزنید، فرقی هم نمیکنه که خانم هستید یا آقا. سعی بکنید تو این هفته کاری نکنید حساسیت و غیرت و نمیدونم مسائل این مدلی شخص عاطفی خودتون رو قلقلک بدید، ببینید چقدر دوستتون داره. خب چون این موضوع باعث میشه که کلا دید این شخص عوض بشه و یه حالت بدبینی و ناراحتی و کدورت و یه دعوای شدید ممکن براتون اتفاق بیفته و شخص عاطفی بخواد از شما دور بشه. پس حتما حواستون روی موضوع باشه. در راستای شرایط احساسیتون بچه‌ها، من دارم میبینم یه تعدادی از شما ممکنه که تازه عروس دوماد باشید. میبینم که برنامه برای ماحصلتون ممکنه بچینید، سفر و خوشگذرونی که براتون اتفاق میفته. اگر شخص عاطفی خودتون دور هستید میبینم شخص به سمت شما برمیگرده، و اگر شما سینگل هستید دارم میبینم که عشق جدیدی در مسیر زندگیتون در واقع ایجاد میشه. شما شخص جدید رو پیدا میکنید، به خصوص تو این هفته کسی که انگار کاملا از نظر احساسی همون آدمی که شما میخواستید، همون کسی هستش که شما بارها از خداوند آرزوش رو داشتید. و اگر که در واقع آقا هستید ممکنه که بخواد روی مسیر خواستگاری قدم بردارید و اگر خانم هستید ممکنه برای شما خواستگاری بیاد. و در کل از نظر احساسی اگر توی رابطه عاطفی هستید شرایط میتونه براتون خیلی خوب پیش بره، به شرطی که خودتون شرایط رو مدیریت بکنید و اوضاع احوال رو پریشون و آشفته نکنید. این هم از اتفاقاتی که برای متولدین عنصر خاک قرار هست این هفته بیفته. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید. برای متولدین عنصر باد یا هوا، خرداد، مهر و بهمن مایه‌های عزیز لطفا نیت بکنید ببینیم که توی این هفته برای شما عزیزان چه اتفاقاتی در پیش رو هست و چه مسائلی برای شما قرار توسط کارت‌های تاروت پیش بینی بشه. به کارت‌ها نگاه بکنید و بریم که چیدمان رو داشته باشیم برای متولدین عنصر باد یا هوا. خب به امید خدا من کارت‌ها رو میچینم و بعد با تفسیر فال در خدمت شما عزیزان خواهم بود. ما روی شرایط احساسیتون هم لطفا نیت بکنید. کارت‌های اوراکل رو صرفاً برای مسائل احساسی شما میخوایم که چیدمان کنیم، ببینیم که برای شما عزیزان تو این هفته چه چیزهایی قراره که رخ بده. خب متولدین عنصر باد یا هوا، متولدین خرداد، مهر و بهمن ماهی‌های عزیز، اولین موضوعی که دارم برای شما میبینم چیزی که براتون افتاده بچه دریافت یک کمک مالی از جانب خانواده هستش. اگر که انتظار این رو دارید که از جانب خانواده کمک مالی رو دریافت بکنید، به خصوص اگر که شما توی یک کشور یا توی یک شهر دیگه دارید زندگی میکنید و از جانب خانواده حمایت میشید، من دارم دریافت این کمک مالی رو برای شما میبینم که خیلی اتفاقا برای شما خوشیومن و پربرکت هستش. دارم برای شما عزیزانی که در واقع کار آزاد دارید میبینم که روی شرایط شغلیتون تو این هفته برکت زیادی وجود داره، به خصوص حتی خیلیاتون ممکنه برای معامله، برای کسب و کار بخواید که سفر برید و یه معامله براتون جوش میخوره که خیلی سود خوبی ازش دریافت میکنید، به خصوص که
نه حالا جایی که میخواید برید در واقع یک کشوری که نزدیک به آب و دریاست یا یک شهری هستش که ساحلی هستش و نزدیک به آب و دریاست، خیلی سود خوبی تو این سفر قراره که به دست شما برسه. اگر از شخص عاطفی خودتون دور هستید، میخواید بدونید بهتون وفادار یا داره بهتون خیانت میکنه، این شخص به شما وفادار هستش و خیانت رو من از جانبش نمیبینم، به خصوص اگر که در واقع رابطه شما رابطه لانگ دیستنس هستش، طرف مقابلتون تو یک شهر یا کشور دیگه است، من دارم این شخص رو وفادار میبینم. حمایت یک شخص مسن برای شما افتاده که حرفهاش و در واقع کمکش، وجودش خیلی میتونه برای شما در واقع دلگرم کننده باشه. مورد دیگه که بچه من دارم براتون میبینم، اگر شما دارید یه جایی به تنهایی زندگی میکنید، یعنی حالا مثل که مثلا توی شهر خودتون، خب مثلا یه جا آپارتمان گرفته باشی، خونه گرفته باشی، بر خودت داری تنهایی زندگی میکنی، یا حتی توی یک شهر یا کشور دیگه دارید به تنهایی زندگی میکنید، توی این هفته دارم میبینم کسی به دیدن شما میاد که کلا غافلگیرتون میکنه. شما انگار توی یه حالت خیلی دپرس و دلتنگی و مسائل مدلی داری به سر میبری، یهو میبینی یه کسی به دیدنت میاد یا خبر اومدن کسی به گوشت میرسه که فوق العاده حالتو خوب میکنه و تو رو از اون حالت تنهایی در میاره. اگر که روی مسائل احساسیتون حالتی از کات و دوری رو دارید و در انتظار شخصی هستید و الان دیگه شرایط طوری شده که دیگه روی اومدن اون شخص شما ناامید هستید، میبینم توی این هفته قدم‌های مثبتی از جانب این شخص برای شما صورت میگیره و امیدواری دوباره برای شما ایجاد میشه. روی مسائل مالیتون یه مقدار ممکنه استرس داشته باشید، بخواید چه کنم داشته باشید و یه مقدار حساب کتاب بکنید. شرایط مالی خودتون رو ممکنه دخل و خرجتون خیلی با هم دیگه نخونه، ولی من دارم موفقیت مالی رو برای شما میبینم، به خصوص برای تعدادتون بچه دارم میبینم انگار هیچ کمک و هیچ حمایتی از جانب اطرافیان ندارید، یعنی خودتون مجبورید که کار کنید و پولاتون رو در واقع جمع کنید و حالا اون چیزایی که مد نظرتون هست رو تهیه بکنید. یه مقدار ممکنه که ذهنتون درگیر بشه و توی این هفته درگیر حساب کتابای مالی بشید، ولی من چیزی که دارم برای شما میبینم، شما یه سری برنامه‌ها دارید که میتونه روی مسیر مالی برای شما خیلی کمک کننده باشه. اگر روی این برنامه‌های مالیتون اقدام بکنید، استمرار داشته باشید، تلاش بکنید، قطعاً شما روی 2 وعده موفقیت رو خواهید داشت. یعنی 8 هفته بعد از استارتی که شما میزنید، شما موفقیت رو خواهید داشت، به یک مبلغ پولی میرسید که شما حتی برنامه‌ریزیش هم نکرده بودید. مثل این که مثلا شما انتظارت، مثلا شما الان نیاز داری به یه دونه سکه، خب نیاز داری فرض مثال به 10 میلیون تومان پول، ولی اون تلاشی که داری میکنی چندین برابر اون چیزی که شما توقع رو داری داره به شما پول میده. بنابراین اگر برنامه‌ای داری دست نکن و بهتره که حتما شروع بکنی به تلاش کردن. یه تعدادی از شما از شکست میترسید، ولی به خصوص حتی ممکنه قبلا یه بار تلاش کردی، شکست خوردی، کارت به نتیجه نرسیده، ولی بچه اون استمرار شما هستش که شما رو در واقع به یک موفقیت میرسونه. بنابراین ناامیدی رو اصلا به خودتون راه ندید. روی مسئله ممکنه روی حالت دودلی قرار بگیرید و سعی کنید عجله نکنید بچه‌ها. این کارت 2 شمشیر همیشه دودلی رو میگه، به خصوص این دودلی میتونه در زمینه شرایط احساسیتون باشه، چون 2 تا کارت که افتاده در رابطه با شرایط احساسی هستش. ممکنه که مقدار روی مسئله احساسی به دودلی برسید و بهتره که تصمیم عجولانه نگیرید. روی مسئله احساسیتون حتما اهداف خودتون رو هم در کنار مسئله احساسی دنبال بکنید و اگر که میخواید توی رابطه عاطفی قرار بگیرید، من برای شما دارم پیشنهاد از طرف کسی رو میبینم که اصلا توقعش رو ندارید، یعنی ورود شخص جدید توی این هفته برای شما. 2 تا کیس جدید رو دارم برای شما میبینم که یکیش میتونه مجازی باشه و دیگری میتونه توی محل کار شما باشه یا محل تحصیلتون. ممکنه بین این 2 نفر بخواید که توی حالت در واقع توی حالت سنجش قرار بگیرید، بخواید سبک سنگین کنید ببینید کدومی که براتون مناسب تره. قطعا اون کسی که در واقع توی واقعیت هستش در کنار شما، حالا توی محیط کار یا درسه، اون آدم رو شما به صورت حقیقی میبینید، خیلی برای شما بهتر در اومده، در حالی که ممکن اصلا شما نسبت بهش تو گاردم باشه، ولی اون آدم خیلی برات بهتر در اومده تا اون کسی که بخوای باش توی مجازی توی ارتباط باشی.
و اگر که روی شرایط عاطفیتون الان کات هستید، شرایط رو خیلی بزرگ نکنید. اونقدر شرایط وخیم نیست که شما بخواید کلا انرژیتون از دست بدید. یه مقداری ممکنه تو این هفته خیلی حالا از نظر روحی بخواید به هم بریزید، هی بخواید به گذشته رابطتون، به نمیدونم کاتی که داشتید و اینجور چیزا فکر بکنید. ولی پاشید خودتون رو تکون بدید که موفقیت و کلی پول در انتظار شماست و اصلا اینکه هی بخواید بخوابید و قصه گذشته رو بخورید، من اصلا نمیدونم براتون مناسب باشه، چون علاوه بر پول موقعیت‌های جدید هم حتی برای شما در انتظارتون هست. پس بهتر دست بذارید تو زانوتون و قصه خوردن رو متوقف بکنید. مورد دیگه که بچه‌ها دارم براتون میبینم، اگر شما عزیزان در انتظار فرزند هستید، نیت روی فرزند دارید، برای شما فرزند دار شدن رو میبینم. حتی ممکنه برای جریان حاملگی شما بخواید یه عملی انجام بدید، حتی بخواید پولی رو خرج بکنید که برای شما انجام در واقع نتیجه بخش. حتی یه تعدادتون ممکنه قبلا یه سخت داشتید، یا حالا خودتون یا در واقع همسرتون نگار یه سختی رو داشتید و یه مقدار ناامیدید، میترسید، ولی دارم میبینم که مسیر دوا درمانی که در پیش گرفتید خیلی براتون در واقع ثمر بخشه. و اما روی مسائل احساسیتون دارم میبینم شخص عاطفیتون اگر دور هستید، کات هستید، این شخص به سمت شما برمیگرده. اگر توی رابطه هستید ارتباطتون خیلی بهتر پیش میره و کلا من دارم گرمای رابطه رو برای شما متولدین عنصر باد میبینم تو این هفته. فقط بچه‌ها سعی بکنید که یه تعدادی از شما انگار خیلی احساساتتون رو بروز نمیدید، احساساتتون رو دارید در خودتون مدفون میکنید. سعی کنید یه مقداری اجازه بدید احساساتتون شکوفا بشن و در واقع روی مسیر احساسی موضوع خیلی میتونه شرایط رو براتون لذت بخش تر بکنه. اگر هم که شما روی شخصی کراش دارید، من دارم میبینم که توی این هفته ممکنه پیشنهاد از جانب کراشتون دریافت نکنید. کراش شما درگیر یک در واقع شکست عاطفی هستش که فعلا شرایط این که بخواد روی یک مسیر عاطفی جدید قدم برداره رو نداره. بنابراین توی این هفته من پیشنهاد از جانب کراش هم برای شما عزیزان ندیدم. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید، براتون بهترین‌ها رو آرزو میکنم. و اما متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماهی‌های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینید توی این هفته برای شما عزیزان قراره که چه اتفاقاتی بیفته. انرژی بذارید روی کارت‌ها، به بر زدن کارت‌ها نگاه بکنید، ببینید پیش بینی اتفاقات این هفته برای شما توسط کارت‌های تاروت به چه صورتی خواهد بود. بچه هی کارتا میافتن، بذارید من بیشتر بر نزنم و شروع بکنم به کشیدن کارتا، چون وقتی کارتا میافتن یعنی باید هر چه زودتر ما شروع بکنیم به کشیدنشون. من کارتا رو براتون میچینم و بعد تفسیر رو در کنار هم دیگه خواهیم داشت. و اما روی شرایط عاطفی شما با کارت‌های اوراکل ببینیم چه چیزی قراره که تو این هفته برای شما عزیزان پیش بیاد. لطفاً نیت بکنید روی مسئله احساسی و عاطفیتون. ببینیم کارت‌های اوراکل برای شما متولدین عنصر آب چه چیزی رو دارن. خب کارت دوم و کارت سومتون، این عنصر آب، تیرابان و اسفند ماهی‌های عزیز. اولین موضوعی که دارم بچه براتون میبینم، ممکنه شما با یک کسی که در واقع یه آقایی که مسن هستش، من دارم میبینم تو این هفته ممکنه بخواید باش بحث کنید، دعوا کنید و بخواید که ازش فاصله بگیرید. حالا این شخص میتونه استادت باشه، میتونه معلمت باشه، میتونه حتی شخص عاطفیت باشه، همسرت باشه، نمیدونم پدر بزرگ، حتی برادر بزرگتر. کسی رو دارم میبینم که از شما بزرگتره و خیلی هم اختلاف سنی تقریبا با هم دیگه دارید. 10 سال به بالا اختلاف سنی ممکنه بین شما و ایشون باشه. یه حالت در واقع ناراحتی و کدورت دارم میبینم و خود شما ممکنه که حالا حرفی چیزی بزنید که بخواید حالا یه جورایی هم خودتون ناراحت بشید و همین شخص رو ناراحت بکنید و ممکنه بخواید از این شخص فاصله بگیرید. اگر این شخص همخون شما هست و اگر که استاد شما هست، یه مقداری سعی کنید بچه‌ها کمتر ناراحتش بکنید، چون این موضوع باعث میشه که این طرف مقابل، این آقایی که میگم مسن هست، خیلی ناراحت بشه، خیلی ممکنه این شخص قصه بخوره. بنابراین سعی کنید یه مقداری مراعات حال ایشون رو بکنید.
به خصوص اگر که این آدم کسی که قبلا یک طرد شدنی رو تجربه کرده و یه جورایی به شما پناه آورده. فرض مثال، حالا نمیگم 100% اینطوری ممکنه باشه، ولی خب براتون مثال میزنم. ممکنه که این شخص فرزند پدر بزرگتون باشه، فرزندانش این شخص رو طرد کردن، حالا به هر دلیل اومده مثلا با شما زندگی بکنه. این مسائل این مدلی، یا مثلا این شخص ممکنه با برادر خودش، با نمیدونم خواهر خودش، با یه شخصی که همخونش بوده دعوایی کرده، اونو طردش کردن، باهاش قهر کردن و این آدم شما رو یه جورایی عزیز میدونه و شما رو پناه خودش قرار داده. سعی نکنید قلبش رو بشکنید چون خیلی ناراحت میشه. مورد دیگه که بچه‌ها من دارم میبینم یه تعدادی از شما در رابطه با یک تصمیم گیری، عمل به یک اقدام، انگار میخواد یه کاری انجام بدید ولی به شدت توی دودلی هستید، یه سری ترس از ناکامی برای شما وجود داره. بچه‌ها یه تعدادی از شما انگار روی یک مسئله‌ای بارها تلاش کردید و الان که میخواید اقدام بکنید، الان که وقت قدم برداشتنه، اون گذشته شما مدام میاد جلوی چشماتون و خواستنها و نرسیدنهایی که قبلا داشتید، اقداماتی که خیلی براتون نتیجه بخش نبوده، مانع از این میشه که شما بخواید دوباره قدم جدید رو بردارید. توکل کنید به خدا، چون من دارم میبینم که یه تعدادی از شما این بار تصمیم درست توی سرتونه، یعنی اون راه درست رو این بار پیدا کردید، ولی چون نگاهتون به گذشته است، نگاهتون به ناکامی ها و شکست های گذشته است، میترسید که این بار بخواید اقدام بکنید. ولی این راهی که این بار شما توی سرتون در واقع جرقه زده میتونه خیلی براتون ثمر بخش باشه. بچه روی مسائل احساسیتون یه تعدادتون خیلی زیاده خواه شدید، توقعتون روی در واقع از شخص عاطفیتون خیلی زیاد شده یا از همسرتون فرقی نمیکنه، خیلی توقعتون زیاد شده و یه سری در واقع درخواست هایی از این شخص دارید، یه سری خواسته ها دارید که این آدم نمیتونه برآورده بکنه، در حد خودش داره تلاشش رو میکنه ها، ولی مورد رضایت شما نیست و این باعث میشه که شما با فاصله گرفتن هم خودتون رو اذیت بکنید، هم اون شخص رو. حتی یه تعدادیتون ممکن اصلا باش دعوا هم بکنید، ممکن حتی رابطتون هم باش تو این هفته کات بکنید، مثلا بهش بگید تو برای من کادو نمیگیری، تو من توجه نمیکنی، تو نمیدونم من برات مهم نیستم، اون مسائل این مدلی. سعی کنید بچه‌ها یه مقداری به داشته هاتون، به کارهایی که این آدم قبلا برای شما انجام داده هم نگاه بکنید، چون واقعا ناشکریه و این شخص ممکنه خیلی از دست شما ناراحت بشه، چون این دعوایی که شما میکنید من میبینم شما خودتون هم خیلی دارید اذیت میشید، ولی خب انگار نمیتونید دست از خواسته ها و زیاده خواهی خودتون بردارید. پس حتما این موضوع رو بچه‌ها تعدیل بکنید. یه تعدادی از شما بچه‌ها قهرید با کسی که در واقع همجنس خود شما هست، میتونه برادرتون باشه، خواهرتون باشه، دوستتون باشه، انگار قهرید، توی فاصله هستید. ببینید شما انگار از اون آدم طلبکاری، اون آدم توقع یه سری از رفتارها رو از شما نداشته. بهتر با هم صحبت بکنید. اینکه شما یک طرفه به قاضی برید اصلا درست نیست و حتی اگر لازم هست بهتره که یک کسی این وسط میانجیگری کنه، به خصوص اگر شما اون کسی هستید که خیلی ناراحتید و دوست دارید این دوستی، اون رابطه دوباره برقرار بشه. سعی کنید از یه واسطه این وسط استفاده کنید، یک کسی بیاد این وسط ریش سفیدی بکنه و شما دو نفر رو با هم آشتی بده. مورد دیگه که برای شما متولدین عنصر آب دارم میبینم روی یک مسئله دادگاهی قانونی که به خاطر در واقع یک دعوا هستش، یعنی یک جریان دعوایی ممکنه حالا یا صورت گرفته قبلا یا ممکنه خدای نکرده تو این هفته صورت بگیره و کار به دادگاه و قانون کشیده بشه. رأی به نفع شما صادر خواهد شد، نگران نباشید، ولی حتما از طریق قانون اقدام بکنید و تنهایی نخواهید که حالا به روش‌های سنتی و روش‌هایی که حالا یه جورایی بین خود افراد و افراد جامعه مرسوم هست نخواهید اقدام بکنید، حتما از راه قانون اقدام کنید. روی شرایط مالی تو این هفته یه مقدار ممکنه که در واقع حالت از نارضایتی رو داشته باشید. بهتر تلاشتون رو بیشتر بکنید، چون شما پتانسیل به دست آوردن رزق و روزی و پول بیشتر رو دارید و راه رزق و روزی شما باز هستش، ولی انگار خودتون اون تلاش لازم رو ندارید. تو این هفته ممکنه که یه مقداری ذهنتون درگیر این مسئله بشه، ولی من دارم میبینم که در واقع توی تابستون شرایط مالی شما خیلی بهتر از الان میشه. بنابراین اگر تلاشی میخواید انجام بدید الان وقتشه که بتونید توی تابستون برداشت داشته باشید. اگر کارتون به صورت فصلی هست
حتما یه سری برنامه‌ریزی‌های برای فصل تابستون داشته باشید که به امید خدا بتونید پول زیادی رو هم کسب بکنید. اگر روی مسئله امتحان و آزمون شما عزیزان نیت کردید برای خودتون یا برای فرزندتون، ببینید قبولی نتیجه مثبت افتاده، ولی استرس خیلی ممکنه که در واقع بکشید سر این موضوع و حتما حالا اگر خودتون در مسیر امتحان و آزمون هستید یا اگر فرزندتون، باید تلاش بیشتر رو داشته باشید، ولی در نهایت من دارم موفقیت رو میبینم. مورد دیگه ای که هست برای کسانی که نیت روی حاملگی دارن، حالا چه برای خودشون چه برای همسرشون این موضوع اتفاق میفته. به خصوص برای یه تعداد دارم میبینم که انگار روی جریان حاملگی انگار 3-4 بار اقدام کردن و هر بار با شکست مواجه شدن. حالا چه برای خودتون چه برای همسرتون فرق نمیکنه، انگار 3-4 بار اقدام ناموفق داشتید، ولی این بار من دارم میبینم که در واقع این مسیر برای شما نتیجه بخش خواهد بود، به خصوص اگر که پزشک مرد هستش یا اگر اون کسی که حالا روی مسیر حاملگی در واقع مشکل داره، اگر هم در واقع آقا هست، مثل این که مثلا شما اگر خانم هستید مشکل از همسرتونه که جریان حاملگی و باروری اتفاق نمیفته، یا اگر شما آقا هستید و نیت روی حامله شدن همسرتون دارید، اگر مشکل از خودتون هست یا نه اصلا مشکل از خود خانم هستش، ولی اگر پزشک مرد هست من دارم میبینم که گشایش وجود داره، چه پزشک مرد باشه چه مشکل مال آقا باشه، من دارم میبینم که خوشحالی و حامله شدن، مسیر دوا و درمان، یک مسیر موفق برای شما عزیزان اتفاق میفته. اگرم که شما عزیزان سر دوراهی و دودلی موندید بین انتخاب 2 تا پزشک و نمیدونید که حالا کدوم یکی رو انتخاب بکنید، قطعا اونی که جوان‌تره و یه مشاوره‌ای هم شما باهاش داشتید، شاید از نظر مالی بخواد پول بیشتری از شما بگیره ولی درمانش اثر بخش‌تره. روی مسائل احساسی برای شما عزیزان، اولا میبینم که توی این هفته شرایط عاطفیتون خیلی رو به گرما میره. اگر از شخص عاطفیتون در واقع حالتی بی‌اعتمادی رو دریافت کردید و میخواید بدونید که این ارتباط درستی هست یا نه، این کارت داره به شما میگه به این شخص اعتماد بکنید، این آدم خیانتی نمیکنه. و اگر که منتظر دریافت پیشنهاد از جانب کسی هستید، من فعلا پیشنهاد رو نمیبینم. برای تعدادی از شما بچه‌ها دارم میبینم انگار که با شخص عاطفیتون یه سری تفاوت‌ها دارید، حالا از نظر نمیدونم مذهب، نمیدونم نژاد یا هر چیز دیگه. این موضوع ممکنه باعث بشه خانواده هاتون یه مقداری روی ارتباطات شما کنترل و سختگیری بیشتری داشته باشن که من دارم میبینم یه سری دیدارهای پنهانی بین شما و شخص عاطفیتون صورت میگیره که خب خیلی هم براتون دیدارها خوشایند هستش. روی مسیر احساسی گرمای بیشتر رو دارم میبینم. اگر قهر و کات هستید دارم میبینم شخص عاطفی شما تا پایان تابستون به سمت شما برمیگرده. توی رابطه هستید، ارتباط بهتر پیش میره، فقط خودتون یه مقداری در واقع خواستهای خودتون رو تعدیل بکنید. و اگرم که کات هستید من دارم میبینم شخص عاطفی شما توی تابستون به سمت شما برگشت داره. و این هم از فال شما متولدین عنصر آب. امیدوارم دوستش داشته باشید، براتون بهترین ها پیش بیاد. ممنون که با من تا به این لحظه همراه بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و میزان رضایتتون رو با تعداد لایکاتون به من نشون بدید و نظراتتون رو حتما برای من توی کامنت ها بنویسید. مرسی که با من تا به لحظه همراه بودید. تا یک فال و انرژی خانی دیگه، خدا نگهدار.